یک خانم جوون مثل همیشه به عادت هر روزش به پارک میره تا پیاده روی و ورزش بکنه. اما یک اتفاقی براش میفته که باعث میشه اون روز رو، یعنی 6 مهر رو، هیچ وقت از یادش نبره و به عنوان سیاه ترین و تاریک ترین روز زندگیش ازش یاد بکنه. اما چه اتفاقی برای این خانم افتاده و چرا 6 مهر تبدیل به یک روز سیاه و تاریک برای این خانم شده؟ سلام، من امیر خالقی ام. شما دارید تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که توی این کانال پرونده‌های جنایی واقعی رو با همدیگه تحلیل و بررسی بکنیم و در موردش با همدیگه گپ بزنیم تا به یک آگاهی هوشیاری برسیم، تا با استفاده از این آگاهی هوشیاری بتونیم که خطر رو تا حد امکان از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون دور نگه داریم. پس اگر تو هم توی این مسیر دوست داری که همراه ما باشی، در ادامه ویدیو کنار من باش. میخوای منو بکشی؟ بکش. التماس میکنم همتون دست به دستم بدید دیگه مگه دیگه به وجود نیاد. پرونده که امروز میخوایم در موردش صحبت بکنیم و تحلیلش بکنیم معروف شده به شیطان پارک مهرگان. پارک مهرگان کجاست؟ پارک مهرگان توی شهرک نفت شمال شهر تهران بالای بلوار ارتش میشه که از حالا چهارراه مینی سیتی و محلاتی دسترسی بهش میشه داشت و از طرف بلوار اوشان هم میشه به پارک مهرگان دسترسی داشت. توی یک منطقه و نقطه‌ایه که اوایل صبح و در زمان ظهر خیلی خلوت میشه. خب مدرسه خیلی اونجا زیاده، خیلی فضای اداری داره، فضای تجاری داره، اما داخل پارک یک محدوده‌ایه که خلوت معمولا توی تایم ظهر و ابتدای صبح. یک خانومی میاد توی تاریخ 6 مهر ماه 1399 یک گزارش رو ثبت میکنه در اداره پلیس که یک مقداری توجه ها رو به سمت این پارک جلب میکنه. اما گزارش چی بوده؟ چه اتفاقی برای این خانم افتاده بوده؟ این خانم خیلی ترسیده بود، گریه میکرد، به خودش میلرزید، اما مجبور بود و باید گزارشش رو به پلیس میداد و هر اتفاقی که براش افتاده رو دقیق برای پلیس تعریف میکرد. این خانم تعریف میکنه، میگه زمانی که توی پارک بودم مثل هر روز رفته بودم پیاده روی و ورزش، تایم ظهرم بوده. میگه زمانی که داشتم پیاده روی میکردم، خب توی بخشی از پارکم بودم که خب خیلی خلوت بود، خودم تنها بودم. یک شخصی بهش نزدیک میشه و با تهدید چاقو این خانومو میگیره میکشونه پشت شمشاده و پشت درختها. میگه شروع کرد به کتک زدن من و خب من خیلی داشتم گریه میکردم، شوک شده بودم، ترسیده بودم. میگه هرچی التماسش کردم که من شوهر دارم، من بچه دارم، منو ول کن، دست از سر من بردار، کاری با من نداشته باش. میگه اصلا به حرف من گوش نمیداد، شروع کرد به فشار دادن گلوی من و میگه انقدر این کار رو انجام داد و فشار داد که میگه من رفتم رو به بیهوشی، داشتم دیگه از حال میرفتم. میگه تقریبا نیمه هوشیار بودم که به این خانم تجاوز میکنه و اون نقشه و اون طرحی که توی ذهنش داشت رو اونجا پیاده میکنه و زمانی که این خانم هنوز بیحال بوده اون محل رو سریعا ترک میکنه و ناپدید میشه. خب اینو برای پلیس تعریف کرد و پلیس الان به این احتیاج داره که یک مدرکی باشه که صحبت‌های این خانم تایید بشه، تحقیقاتی رو انجام بدن که برسن به صحبت‌های این خانم که آیا واقعا همچین اتفاقی افتاده یا نه. تحقیقات رو شروع میکنن، بررسی هاشون رو انجام میدن، توی اون صحنه جرم توی اون پارک حضور پیدا میکنن، بررسی میکنن، اما سرنخی به دست پلیس نمیرسه. توی همین زمانها بود، توی یک تقریبا چند روز بعدی، یک زمانی که میگذره از این اتفاق، گزارش جدیدی ثبت میشه. خانم دیگه ای میاد یک گزارش ثبت میکنه که من داخل پارک مشغول قدم زدن بودم، داشتم ورزش میکردم، حالا پیاده روی میکردم. این اتفاق هم توی ظهر افتاده بوده. یک آقای میاد از من ساعت میپرسه، میگه ساعت چنده؟ میگه من که میخواستم جواب بدم، یعنی سرم بردم پایین، به سمت من حمله کرد، منو کشون برد پشت درخت، اون فضای سبزی که توی پارک بوده. چند تا ضربه به سرش میزنه
و دقیقاً عین همون موقعیت قبلی اقدام به فشار دادن گلوی این خانم میکنه تا این خانم رو بیهوش بکنه. این خانم رو بیهوش میکنه. متاسفانه انقدر گلوی این خانم رو فشار میده ایشون بیهوش میشه و اون کاری که باید انجام میداده و تو ذهنش بوده رو تکرار میکنه، انجام میده، به این خانم هم تجاوز میکنه و موقعیت رو ترک میکنه. خب الان ما 2 تا شکایت داریم، 2 تا گزارش داریم که بسیار شبیه به همن، حتی دیتیلشون هم شبیه به همه و مشخصاتی که از مجرم میدن هم تقریبا شبیه به همه. خب این اتفاق میره توی مراحل تحقیقات پلیس تحقیقاتش رو انجام میده. چند روزی حتی اطراف پارک، داخل پارک هم تجسس میکنن، بررسی میکنن، اما شخص مورد نظر رو پیدا نمیکنن. این قصه میره جلوتر. ببین 99 شروع میشه تا 401. اما ما توی این بین از 99 تا 401 گزارشات دیگه هم داشتیم که توی پارک نبوده. مثلا یک گزارشی داشتیم ما توی حوالی اتوبان امام علی که نزدیک به همون منطقه لویزان و بلوار نیروی زمینی بوده. یک خانومی میگه من از امتداد اتوبان امام علی داشتم حرکت میکردم برم به سمت خونم هم نزدیک بود اونجا. یک آقایی اومد سمت من که ماسک و کلاه داشت، از من سوال کرد، از من ساعت رو پرسید. من ساعت رو نگاه کردم، بهش جواب دادم و زمانی که بهش جواب دادم بهم گفت که شماره منو بزن تو گوشید. خب من فهمیدم که میخواد مزاحمت ایجاد بکنه. بهش گفتم مزاحم من نشو. تو همین حینی که من بهش گفتم مزاحم نشو، به سمت من حمله کرد، منو کشوند، برد همون کنار اتوبان، افتاد روی من و شروع کرد به کتک زدن من. یک سلاح سردی هم داشت، اونو در آورد، شروع به تهدید کردن من کرد که صدا در بیاد میزنمت، صدا در بیاد میکشمت. میگه تو همین درگیریه بودیم که یک آبر داشت به سمت ما نزدیک میشد، انگار متوجه این درگیریه شده بود. میگه این آقا که متوجه شد که اون آبر داره به سمت ما نزدیک میشه، منو ول کرد، رفت اون طرف اتوبان، موتورش اون طرف اتوبان پارک کرده بود، سوار موتور شد و رفت. و خانم دیگه هم تعریف میکنه توی منطقه لویزان بوده، 9 صبح بوده، داشته میرفته به سمت محل کارش، یک خانم 45 ساله. میگه یک شخصی، یک جوونی جلوی من با موتور ایستاد، یعنی من داشتم حرکت میکردم، من کنار من ایستاد، از من ساعت پرسید. میگه هم ماسک داشت، هم کلاه داشت، از من ساعت پرسید. من ساعت رو که میخواستم بهش جواب بدم، این موتورش رو گذاشت روی جک، پیاده شد سمت من. یک جایی بوده، یک نقطه‌ای بوده از حالا اون منطقه که خیلی خلوت بوده، رفت آمد نبوده، چون این آدم هم دقیقاً میدونسته کجا بره به سمت قربانی های یا طعمه های خودش. میگه به سمت من اومد، لباسامو شروع کرد به پاره کردن، منو کشون زیر یک پلی تو اون نقطه بوده، کشون زیر اون پل، روسری منو در آورد، دور گردنم گره زد و به هم گفت اگر زیاد سر و صدا یا تقلا بکنی خفت میکنم، همینجا میکشمت. میگه خب من ترسیده بودم، هم سلاح سرد داشت، هم داشت بهم آسیب میرسون، نمیخواستم بیشتر از این بهم آسیب برسه و دوست داشتم که سریع از این موقعیت فقط خارج بشم و هر اتفاقی که داره میفته زودتر تموم بشه. به این خانم هم تجاوز کرد و سریع سوار موتورش میشه و حرکت میکنه میره. قصه میرسه به 401. تا 401 یک شخصی رو به عنوان متهم دستگیر میکنن قبل از 401 که با مشخصاتی که این خانم ها توی گزارش داده بودن تقریبا همخوانی داشت. بعد از تحقیقات و بازجویی متوجه میشن که این شخص مورد نظرشون نبوده و زمانی که توی سال 401 گزارش جدیدی ثبت میشه، یعنی جدیدترین گزارش ثبت میشه، یک سرنخ‌هایی به دست پلیس میرسه که از طریق اون اقدام میکنن برای پیدا کردن فرد مجرم. یه خانم میره اداره پلیس، میگه من در تاریخ 30 خرداد 1401 توی پارک مهرگان در حال قدم زدن و ورزش کردن بودم. میگه من هر روز ساعت 12:01 حدوداً میرفتم، مثلا نیم ساعت، یک ساعتی ورزش میکردم، پیاده روی میکردم، برمیگشتم. منتها توی 30 خرداد، توی همون روز حادثه،
من ساعت 3 رفتم، یعنی یه خورده دیرتر رفتم. زمانی که رفتم توی پارک، توی ساعت 3 بود رفتم، خب پارک یه خورده خلوت بود. گفتم من یه چند دقیقه قدم بزنم، پیاده روی کنم و برگردم برم خونه. خب این خرداد ماه بوده، وسط روز بوده، قطعا هیچ کس توی پارک نبوده و یک فضای مهیا و آماده‌ای برای مجرم یا کسی که دنبال استفاده از این فضا هست ایجاد میکنه. میگه من قدم زدنم تموم شد، ورزش کردنم تموم شد، حرکت کردم که برم به سمت خونه. داخل پارک بودم، رفتم به سمت خروجی پارک. میگه هندزفری توی گوشم بود، داشتم یکی موزیکی رو گوش میکردم و داشتم میرفتم به سمت خروجی پارک، یعنی مسیر کوتاهی هم مونده بود تا در خروج. یک شخصی از بغل من رد شد. من احساس کردم یک چیزی از من پرسیده یا یه حرفی به من زده. میگه موزیک رو قطع کردم، هندزفری رو از گوشم در آوردم، نگاه کردم داره ساعت رو میپرسه. میگه از لهجهش متوجه شدم که ایرانی نیست و ساعت رو بهش گفتم. بهم گفت شماره منو بزن تو گوشیت. میگه خب من گفتم آقا مزاحم من نشو و خیلی سریع میخواستم حرکت کنم که برم. میگه یهو اومد سمت من، یه کاپشنی تنش بود، یک شیشه شکسته از توی لباسش در آورد، به سمت صورت من گرفت، گفت اگر تکون بخوری یا داد و بیداد کنی میزنم تو چشت این شیشه رو. میگه خب من اصلا شوک شده بودم، نمیدونستم باید چی کار بکنم. گفتم خب از من چی میخوای؟ گفتم شاید سارقه، شاید دزده یا هر چیز دیگه ای. گفت بیا با من قدم بزن، یه ذره راه بریم با هم. میگه خب من یه ذره اطراف رو نگاه کردم، هیچ کس هم نیست اصلا تو اون لحظه اطراف ما و نزدیک ما. میگه من داشتم خروجی پارک رو میدیدم. بهش گفتم که باشه قدم میزنم باهات، مشکلی نداره، فقط بریم اون سمتی. میگه خروجی پارک رو نشون دادم، اینجا آفتابه، بریم اون سمت راه بریم. میگه حرکت کردیم، مثلا چند قدم که رفتیم بهم گفت دست منو بگیر. میگه خب منم ترسیده بودم، دستشو گرفتم. میگه میخواستم یه کاری بکنم که شرایط خورده آرومتر باشه، یه خورده ریلکس تر باشه برای خودم. میگه ازش اسمشو پرسیدم، بهش گفتم اسمت چیه؟ میگه این سوالو که پرسیدم یهو وحشی شد، منو گرفت، لباس منو گرفت، یک دیوار و نرده‌ای بوده کنار همون مسیری که داشتن حرکت میکردم، منو چسبون به اون نرده ها و شروع کرد به فشار دادن گلوی من. گفت اسم منو میخوای بپرسی که بعداً بتونی پیدام بکنی؟ نمیتونی منو پیدا بکنی، من امشب دارم میرم شیراز، اصلا دیگه منم نمیتونی پیدا بکنی. بهت گفتم سوال نپرس از من. اونجا میگه شروع کردم به داد و بیداد کردن و اون وحشی تر شد، شروع کرد به کتک زدن. تو همین حینی هم که داشت منو کتک میزد و گردن منو فشار میداد، داشت بدن منم لمس میکرد. میگه اقدام کرد برای پاره کردن لباس من، در آوردن لباس من و انقدر این گلوی منو داشت فشار میداد من تقریبا داشتم بیهوش میشدم. میگه توی همین حین بود که یک آبری از دور مثل که این اتفاق رو میبینه شروع به داد زدن میکنه. میگه زمانی که این داد زدن اون آبر رو میشنوه، میگه دستش از رو گلوی من بلند کرد، برداشت و یه چک زد توی صورت من، انقدر محکم بود که من افتادم زمین اصلا و فرار میکنه میره. توی پارک مهرگان ساعت 3 به تاریخ 30 مرداد ماه 1401 من داشتم پیاده روی میکردم داخل پارک. نزدیک خروجی بودم، ساعت 3 بعد از ظهر بود. ایشون به من نزدیک شد، به من برگشت گفتش که ساعت چنده. بعد ساعتی که بهشون گفتم گفت شماره منو بزن تو گوشیت. گفتم آقا لطفا مزاحم نشید. یه شیشه شکسته از داخل کتش در آورد، یه کت چرم مشکی در آورد و گفتش که اگه صدا در بیاد نمی‌کنم تو چشمه و خب قصد آزار اذیت جنسی داشت. یه صدای دادی اومد توی پارک و یه سیلی خیلی محکم تو گوش من زد و فرار کرد. اینجا یه مقدار دیگه قصه وارد اتفاقای پیچیده میشه. خب لوکیشن همون لوکیشن قبلی یک شخصیه که هنوز هست، یعنی توی این 1-2 ساله هنوز هست، فرار نکرده و داره کارهاش رو انجام میده. ما اینجا به عنوان سرنخ چند تا وجه اشتراک بین گزارش ها داریم. یکی این که تبعی افغانستانی بوده. این آدم طبق گزارشاتی که همه قربانی هایی که اومدن شکایت کردن ارائه دادن، تبعی افغانستانی بوده. ظاهرش، تیپش، قدش
همش توی گزارش ها تقریبا یکی بوده. ببین آدم اقدام میکرده برای فشار دادن گلوی قربانی‌هاش. خب این اتفاق ما رو میرسونه به این که یک متجاوز سریالی الان داریم دیگه. با اقداماتی که حالا پلیس انجام میده و تحقیقات و بررسی‌های دقیق‌تری که صورت میگیره موفق میشن این شخص رو دستگیر بکنن. زمانی که دستگیر میشه خب تقریباً 4 تا گزارش ثبت شده بوده قبل از دستگیریش، بعد از دستگیریش که عکسش رو منتشر میکنن و از همه میخوان اگر کسی قربانی این شخص بوده، اگر کسی این شخص رو میشناسه یا اطلاعاتی داره به اداره آگاهی مراجعه بکنه. 5 نفر دیگه اضافه میشن به قربانی‌هاش و تعداد قربانی‌ها میشه 9 نفر. در ابتدای دستگیری این شخص متهم یه سری از این موارد رو، یعنی 6 تا مورد رو گردن میگیره و اعتراف میکنه. میگه من 13 سال پیش به صورت قاچاقی وارد ایران شدم با خانوادم. خب اینجا کارگر ساختمونی بودم، کاری ساختمونی اینا رو انجام میدادم، کارگری میکردم. چند سالی کار کردم، 2 سال پیش برگشتم افغانستان، باز همونم قاچاقی از کشور خارج شده بود. اونجا کار درستی پیدا نکردم و 1.5 سال پیش دوباره به صورت قاچاقی وارد ایران میشم و این بار از پاکستان. از افغانستان میره پاکستان، اونجا هم کارگیر نمیاره، قاچاقی دوباره وارد ایران میشه. به گفته خودش حدوداً 3 میلیون هم به قاچاقبر داده بود که اینو با چند تا از دوستاش رو بیارن. نفری 3 تومن ازشون گرفته بودن و وارد ایران میشن. میگه من توی ایران خب کارگری میکردم و اینها، تا اینکه یکی از آشناهامون نگهبان پارک بود و یک کسالتی براش پیش اومد، دستش شکست، منو به جای خودش معرفی کرد. این آقا در حقیقت نگهبان همون پارک هم بوده، پارک مهرگان. میگه ساعت کاریم هم 6 صبح تا 6 عصر بوده. ابتدا این کارا رو انجام میده، این اعترافات رو میکنه، اما بعد از مدت کوتاهی زمانی که متوجه میشه تعداد قربانی ها داره میره بالاتر، یا نمیدونم کسی بهش حرفی از بیرون زده بوده، ندایی بهش داده بودن، همه رو انکار میکنه. میگه من زن و بچه دارم، 6 سال ازدواج کردم، یه بچه 3 ساله هم دارم و زنم هم خیلی دوست دارم و اصلا نمیتونم به زن دیگه‌ای بخوام نگاهی داشته باشم، چه برسه به این اتهاماتی که شما دارید به من میچسبونید، و همه رو انکار میکنه. در صورتی که توی ابتدای بازجویی‌های زمانی که تازه دستگیر شده بود گفت بله من این کارا رو انجام دادم، چون از زنم دور بودم فشار اومده بهم و به خاطر همین رفتم این کارا رو انجام دادم. این توجیه رو انجام داد، این توجیه رو کرد. نمیدونم فکر کرد مثلا بعد از اینکه اینو میگن آها خب پس دلیل منطقی دارید، شما به عنوان مجرم نمیتونید اینجا نگه دارید. حالا کاری نداریم بگذریم. بعد همه رو انکار میکنه دیگه. خب قربانی ها اومدن، 9 نفر بودن که متاسفانه تو این 9 نفر یک دختر دانش آموز هم بوده که به اونم رحم نکرده بود و جزء قربانی های این شخص بوده. شخصی بوده به اسم شیررضا، 30 ساله بوده و در زمانی که توی ایران بوده به تحلیل من و به احتمالاتی که میتونیم توی این پرونده وارد بکنیم قطعاً و مطمئناً تعداد قربانی ها بیشتر از 9 نفر بوده. ببین چند تا نکته رو ما اینجا داریم. یه دونه ای که زمانی که اولین شکایتی که ثبت میشه، اون خانومی که به سمتش رفته بوده، ببین خیلی مسلط رفته بوده دیگه، نمیترسیده، رفته به سمت اون خانوم، ساعت رو پرسیده، بعد گرفتتش، بردتش پشت شمشادها و این رو هم بلد بوده که فشار دادن گلو، ببین قلق داره. زمانی که شما گلوی یک شخصی رو فشار میدین، تا یه حدی اگر فشار بدین میتونید اونو بیهوشش بکنید ولی نمیره. و اینم همین کارو داشت میکرد دیگه. هیچ کدوم از قربانی‌هاش نمیمردن ولی میبردشون تا مرز بیهوشی و بیحالی. پس این رو هم از یه جای یاد گرفته بوده، یعنی کارش حرفه‌ای بوده و سراغ خانوم ها میرفته. و تعداد بالای گزارشات، ببین 9 تا گزارش داریم دیگه، این نشون میده که این 1-2 بار نبوده که مثلا 1-2 بار رفته باشه، ترسیده باشه، کشیده باشه عقب. این یعنی تعداد بالا بوده و این خیالش راحت بوده که حالا اینا شکایت نمیکنن و منو نمیتونن پیدا بکنن، چون من اصلا غیر قانونی وارد کشور شدم و هیچ سند و مدرکی اصلا از من
ندارن. این نشون میده که خیلی میتونه تعداد قربانی ها بالاتر باشه و به خاطر همون داستان باز برمیگردیم سر همین پروسه خودمون، آبرو و ترس و این داستانایی که هست. خیلی از خانم ها اقدام نمی کنن برای شکایت و پیگیری شکایت خودشون که باعث میشن آدم های خیلی بیشتری قربانی این آدم بشن. حتی توی قربانی هاش یک خانم دیگه بودش که میگه ما به پارک رفته بودیم، عصر بود و مثلا حدود ساعت 4 و 5 عصر بوده، با همسرش و بچهش. میگه تلفن من زنگ خورد، من داشتم تلفن صحبت میکردم، از همسر و فرزندم دور شدم. اونا سمت حالا وسایل بازی بودن، سرشون گرم بود، من نفهمیدم مثلا در حال تلفن صحبت کردن چقدر فاصله گرفتم. میگه داشتم تلفن صحبت میکردم، تیزی یک چیزی رو روی پهلوم احساس کردم. به محض اینکه برگشتم متوجه شدم یک شخصیه که حالا لهجه افغانی داره و به من داره میگه تکون نخور، صحبتم نکن، اگر حرف بزنی من چاقو میزنمت. میگه منو گرفت کشون برد پشت حالا همون فضای سبز و درخت و فضایی که اونجا بود. میگه من اومدم داد بزنم، جیغ بزنم، سر منو چند بار به زمین کوبید و من بیهوش شدم. مثلا با اون ضربه که به سرم خورد بیهوش شدم. زمانی که به هوش اومدم دیدم که بهم تجاوز شده و اون شخص هم فرار کرده. ببین همه اینا زمانی که داشتن گزارشاتشون رو میدادن و تعریف میکردن، هم ترسیده بودن، هم گریه میکردن، هم تداعی کردن اون لحظه براشون سخت بود، اما به هر حال باید گفته میشد تا تصمیم نهایی در حکم این شخص گرفته میشد. الان جرمت چیه؟ جرم تهمت زدن. تهمت زدن به تهمت چی زدن میگی به؟ تجاوز جنسی. نکردی؟ نه. اهل کجایی؟ افغانستان. چه مدت ایرانی؟ 1 سال نیم. یه نفرش میگیم شاید با شما مشکلی داشته که میگه کیفم افتاده ازتون فیلم عکس گرفته. بعد این بقیه هم که دارن میان با شما یا مشکل دارن یا دنبال یه معروفیتن، درسته؟ نمیدونم شاید. این میگفت من انکار میکرد، میگفت کار من نیست، اینا تهمت زدن، توطئه کردن، چرا باید بیان برای تو توطئه کنن؟ من متوجه نیستم. 9 تا خانم بیان برای تو توطئه بکنن. میگه من توی کارگاهی کار میکردم، یه روز یه نفر اومد، یه خانومی اومد برگشت به من گفت که من یه چیزی رو اینجا مثل اینکه گم کردم و جا انداختم و افتاده و گفتم خب بیا شما ببین اگر چیزی هستش بردار. میگه اومد چیزی پیدا نکرد، از من یه عکس گرفت رفت. خب یه مقداری عجیبه دیگه چیزی هم که تعریف میکنه. حتی ازش میپرسن، میگه خب اون یه خانومه که اومد اصلا از تو عکس گرفت، فیلم تهیه کرد، اون با تو مشکل داشت، دشمنی داشت، 8 تای دیگه چجوری؟ پس چی بوده داستانشون؟ بعد شناسایی چجوری بوده؟ این آدمو میذاشتن کنار چند تا آدم دیگه که تقریبا توی حالا هم قد و هیکلش بودن، از بین اونا همه قربانی ها اومدن تشخیصش دادن. ببین دیگه نمیتونی زیرش بزنی. میرن توی دادگاه، جلسه اول دادگاه برگزار میشه. 6 نفر از قربانی ها فقط حضور داشتن. دادگاه بعد از شنیدن گزارشات قربانی ها و اتفاقی که براشون افتاده، جلسه دادگاه رو موکول میکنه به جلسه دوم. جلسه دوم اون 3 تا شاکی دیگه هم اضافه میشن. هر 9 تا قربانی گزارشات خودشون رو به قاضی و دادگاه ارائه میدن و راجع به این آدم حرف میزنن. خب دادگاه میره توی شور و تصمیم میگیرن که حکم این شخص رو صادر بکنن. برای این شخص حکم اعدام صادر میکنن با توجه به شواهدی که بود. ببین تو این 9 تا قربانی هم خب متاسفانه ما یک آزمایش دی ان ای داشتیم، یک آزمایش پزشکی قانونی داشتیم و یکیشون تونسته بوده که اقدام بکنه و جرأت این رو پیدا کرده بوده که حالا ترس خودش رو بذاره کنار و بره. و همون یک آزمایش دی ان ای بسیار به این پرونده کمک کرد. به ما الان شناخت تشخیص چهره شاکی‌ها رو داریم. یک گزارش تاییدیه دی ان ای پزشکی قانونی هم داریم که به این پرونده اضافه شد و موارد دیگه، دوربین‌های مداربسته اطراف پارک و حالا اتفاقات دیگه. دادگاه حکم اعدام رو صادر میکنه برای این پرونده و ارجاع میده به دیوان عالی کشور برای تایید نهایی. منتها با توجه به اینکه شیررضا
انکار میکرد و قبول نداشت و دائما میگفت تهمت به من زدن و با توجه به بررسی هایی که دیوان عالی انجام داد 2 تا از شاکی ها یه مقداری اظهاراتشون تناقض داشت، یعنی توی تشخیص چهره این آدم یک مقداری دچار تناقض بودن که دیوان عالی این حکم رو نقض میکنه و ارجاع میده دوباره به دادگاه که تحقیقات بیشتری انجام بشه. اما در نهایت حکم اعدام تایید میشه با توجه به اینکه خیلی جا میگن نقض شده، حکم شلاق بهش دادن و اینها، اما در نهایت حکم اعدامش تایید میشه. اما تا به الان خبری مبنی بر اجرای این حکم ما نداریم و در دست عموم نیست و تا جایی که اطلاع داریم از این پرونده اینه که حکم اعدامش صادر شده. یه سری شایعه هایی هم شد که حالا ما تحقیق کردیم، سندیتی برای موضوع نیست اما میگم چیزایی که مطرح شده. میگن در زمانی که شیررضا توی زندان بوده و در زمان حبسش حدوداً 1 سال اولی که حبس بوده توی زندان دقیقاً همون کارهایی رو باش کردن که خودش با اون خانم ها کرده بوده که حالا میگن توی مثلا که به بیمارستان منتقل شده و توی بیمارستان یه تایمی بوده. اما تحقیقاتی که کردیم نتونستیم این رو تایید بکنیم و من الان میخوام تاییدش بکنم. صحبتایی که شده راجع به این پرونده و پشت هر پرونده جنایی قصه و داستان آدم‌هایی هست که قربانی خشونت شدن. ما هدفمون از بررسی و تحلیل پرونده‌های جنایی ایجاد ترس نیست، همیشه گفتم. ایجاد یک شناخت نسبت به نحوه وقوع جرم و افزایش آگاهی و اینکه ما بتونیم شرایط رو طوری برای خودمون مهیا بکنیم که پیشگیری بکنیم از اتفاق افتادن همچین حوادث وحشتناکی. و در آخر آرزو میکنم و امیدوارم که هیچ کدوم از شما و هیچ کدوم از آدم‌ها همچین اتفاقی رو تجربه نکنن. نکته بعدی، ببین موضوع راجع به خب تبع افغانستانیه. من میخوام که ما حمله نکنیم، قضاوت نکنیم. ما اکثر پرونده هایی که داریم بررسی میکنیم مجرم ایرانیه، اما خب همه جای دنیا خوب و بد وجود داره، آدم ها میتونن از هر قومیتی باشن. خواستم تذکر بدم که نگاه قومیتی به این پرونده نکنید. اگر توی کامنت ها خواستیم با هم دیگه حرف بزنیم، نظر خواستین بدین، صرفا راجع به این جنایت و جرمی که صورت گرفته حرف بزنیم. و نکته دیگه، به ما توی یکی از پرونده هامون، توی یکی از قسمت هامون که شیطان در بزرگراه ها بود اشاره کردیم به اینکه خانم ها جای خلوت نرن. یه سری اومدن گفتن آقا این چه وضعشه، قانون تو ایران فقط اینجوریه و همه جای دنیا خطر وجود داره. این رو گفتم، خواستم توی این برنامه هم بهش اشاره بکنم. ما داریم راجع به جایی که زندگی میکنیم فقط اشاره میکنیم بهش و راجع بهش حرف میزنیم. همه جای دنیا هست و اینکه حالا یه سری دوستان اومدن گفتن پس ما دیگه نریم قدم بزنیم. ببین نکته ها رو ببینید. خانومی که 3 بعد از ظهر توی پارک میره خطرناکه، داره خودش رو در معرض خطر قرار میده. خانومی که تنهایی در جایی که رفت و آمدی نیست، کنار اتوبانه یا هر مسیری که میتونه خطر رو ایجاد بکنه، وقتی حرکت میکنه، وقتی خودش رو تو موقعیت قرار میده، مجرم از غفلت و این فرصت نهایت استفاده رو میکنه. من حرفم اینه، این پرونده ها رو یک بهانه قرار میدم که فقط به این نکته ها اشاره بکنیم و تکرار بکنیم تا بتونیم از این تکرارها برسیم به اون هوشیاریه و پیشگیریه. و در نهایت هم از شما ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. دمتون گرم. مثل همیشه میگم اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید و اولین ویدیو از کانال ما رو میبینید، از شما میخوام کانال رو سابسکرایب بکنید، علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از ویدیوهای جدید و آینده ما مطلع بشید. اگر برنامه رو دوست دارید خواهش میکنم که لایک بکنید و نظراتتون رو توی کامنت برای من بنویسید. راجبش حرف میزنیم و قطعاً به بهتر شدن کیفیت برنامه ها کمک میکنه. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.